درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله اگه حد زدید کجاییم، الان میدون ژاله یا همون شهردار فعلی هستیم. اینجا خود میدون ژاله هست، اونورم سینما شکوفه. میدونید که اینجا جزو محله‌های شرقی تهران محسوب میشه. قصدم اینه که همینطور که نقشه میبینید بریم داخل خیابون پیروزی، همون فره‌آباد بریم سمت خیابون شکوفه، چون خیلی از دوستان به من این آدرس رو داده بودم، منم یادداشت کرده بودم، گفتم که دیگه امروز بیام برای این دوستان گلم این ویدیو رو تهیه کنم. یکی از چیزایی که اینجا هنوز به یادگار مونده وجود این کابلای برق برای اون خطوط برقیه که تو شرق تهران از سمت میدون امام حسین همون فوجی سابق تا میدون خراسان همیشه این اتوبوس‌ها جریان داشتن، حتی تو خود خیابون پیروزی هم حرکت میکنن تو این قسمت شرقی تهران. امیدوارم که بتونم ویدیو خوب بهتون ارائه بدم، در کنار هم دیگه لذت ببریم. فکر میکنم این میدون ژاله رو براتون یه عالمه تغییر ایجاد شده دیگه، ولی این فکرم ساختمان برقش که شرکت توزیع برق کنونای تو بریم میبینید تغییری نکرده باشه. با هم بریم وارد خیابون پیروزی بشیم و بریم به سمت شکوفه. البته اسم قدیمیشو نمیدونم، امیدوارم که دوستان تو کامنت ها حتما بگن. چه پیاده عریضی داره این خیابون. همین مستقیم بریم خیابون فره‌آباد رو میرسیم به چهارراه کوکاکولا. اونجا هم که میدونید که یکی از قدیمی ترین مکانهای شرق تهران محسوب میشه. من اینجا نمیدونم تخریب شده چه اتفاقی براشون افتاده، ولی خب یه جوری میشه که محدود کس دیگه. کلا محله‌های شرقی تهران همین سمت پیروزی، شکوفه، سراسیاب، اینا اکثرا تراکم جمعیت بالایی داره این محله‌ها. یعنی شما هر جوری که حساب بکنین حساب به سایر محله‌های تهران جمعیت بیشتری هست. حالا هنوز ساعت 8:15 فکر می‌کنم، 8:30 غروب. یاد روی مسیر دوچرخه داره، موزاییک مخصوص نابینایان هست. حالا بریم جلوتر ببینیم چی می‌بینیم. آره شروع باشم بگید. واقعا پیاده عریض و خوبی داره نسبت به جمعیتی که داخلش هست. البته نمیشه به محل نارمک برس. البته نارمک هم محل خوبیه، پیروزی هم خوبه. به نظر سرسبزی به نظرم محل نارمک خیلی بهتره. عزیزان بی بضاعت هر چه زودتر یه فکری به حالشون بشه. آدم نمیدونه کدوم سمت رو نگاه کنه، چپ رو ببینه، راست رو ببینه، وسیله موتوری از کجا میاد. جای آجیل فروشیه، خیلی هم شیکه. ببینید بعد از این حالا نمیشه گاراژ چی بوده در قدیم نمیدونم چی بوده، ولی اینا هنوز از اون قدیم به جای مونده مشخصا.
این ساختمانایی هم که همه تازه ساخته شده و برای خیابون پیروزی پر از این ساختمانای جدیده که همه جاشو به اون خونه‌های قدیمی و اون محله قدیمی داده. حالا یه چیزی که اینجا مورد توجه من بود، حالا این دوستان توی کامنت ها به من گفته بودن، این بود که سر خیابون شکوفه مثل اینکه یه هیئتی بوده مال اون زمان، یعنی جزء سال 1340 46 45 تو این تایم ها بوده. گفتن که ببین اونجا هنوز هست یا نه. ما اومدیم نیستم تا حالا بریم داخل خیابون شکوفه و بعدم از حضورتون مرخص میشم. بعد رسیدیم سر خیابون شکوفه. این سبزی‌هایی که حالا پاک شده دسته‌بندی شده بسته 2000 تومان تا 3000 تومان، حالا بستگی به محلش داره. خیلی هم برای اینکه راحت دسته‌بندی هم شده خرید می‌کنم. بله بکنم هستش هنوز این حسینیه اگه اشتباه نکنم، پشت خودم هست. یه خیابون شکوفه هستش. من همون فکر کنم حسین تأسیسش 1346 بوده. خب بریم داخل ببینیم چه محله. فکر می‌کنم خیلی تغییر کرده. الان خودتون هم نگاه کنید اکثر خونه‌هاش ساخته شده. حالا اینکه هیئت بوده تغییر نکرده این سر. یه تعداد خونه این بغل دست چپ هست که حس میکنم تغییری نکرده و یعنی باقیش همه ساخته شده. ولی یه چیز جالب که دارم میبینم این آپارتمانی که روبروه یه حالت روف گاردن داره، پر از درخت و درختون چیزاست. جالب بود برام، خیلی خوبه. ممورایی که علاقه‌مندن به این نوع طرح رو حتی باید کارفرما بخواد دیگه. الان همه چی دست کارفرما. بالا هم که میتونید ببینید. بله اینجا هم یه عالمه برنجه. ببینید برنجا چنده. خب برنجا کیلویی 70 72 75 94 76 94 97 100 تومن بودش. محله قدیمی باسوا مثل بقیه محله هایی که خیلی همون توش بزرگ شدیم، یه جورایی میشه گفت روش کردیم و برامون خاطره بوده. جیگر و جوجه و کباب و جالبه. همه چیز هم اینجا هست، فرش، لوازم، هر چی که شما حساب بکنید اینجا پیدا میشه. اینا خونه‌های قدیمیه که مونده بغل این آپارتمان ها. این خونه آجوریای قدیمی. باید این کافه‌های شیک و قشنگ هم هست اینجا. جالب بود برام. به این محله خیابون شکوفه نمیخوره انقدر کافه‌های شیک، مغازه انقدر جنب و جوش. حتما اسم قدیمی خوبی داشته. دوست دارم اگه دوستان میدونن حتما تو کامنت ها به من بگید.
وارد بافت محله میشم به نظرم شلوغ‌تر میشه. اینجام که آب لیمو، آب بورو این چیزا میگیرن. اونایی که سالاد شیرازی میخورن با آب بورو آب لیمو جاشون اینجا خالیه. میدونم که لیمو ترش خودمون خیلی سخت گیر میاد، این عملا نیست. امیدوارم که دلتون نخواد. سهم شما نسبت به کاشی حدوداً همین. یه سوپر چی بود؟ سرم شلوغه. من بهتون نشون بدم که چقدر شلوغه. یه لحظه برگردم. دیدید؟ واقعا شلوغه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی. بدرود.